درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. در خدمتتونم امروز با آموزش یک ماندالا دریم کچر فوق‌العاده جذاب و زیبای دیگه. کار فوق‌العاده ماندالا گل آفتاب گردون کار بسیار بسیار زیبایی هست و بسیار مناسب برای دریم کچر دیوارکوب. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم خوشتون بیاد. قطر این کار 40 سانتی متر شده. با کانوای غزل بیبی اون رو بافتم و قلاب شماره 2.5. شما هم با توجه به نختون قلابتون رو انتخاب کنید. میتونید از کانوای آلیز دیوا، فیلتی، ناکو یا حتی کانواهای ضخیم‌تر هم میتونید از اون استفاده کنید. من این کار رو در 2 رنگ بافتم. اولش می‌خواستم تو یه رنگ باشه ولی بعد نظرم عوض شد، تو 2 رنگ بافتم. حتی شما میتونید این قسمت مرکز گل رو یک رنگ ببافید و رنگ‌های متنوع‌تری رو داشته باشید. دیگه اون سلیقه‌ای هستش و هم میتونید تک رنگ ببافید. مرسی که با من همراه هستید. ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید و با آموزش‌های جدید من همراه باشید. مرسی از پیام‌های قشنگ همه شما عزیزان. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه میزنیم سر قلابمون و 7 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 و 7. بست میزنم به زنجیره اول شروع رجب. یک حلقه درست کردم. حالا 1 2 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و درون حلقه 15 تا پایه بلند دیگه میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجب بشه 16 تا پایه بلند. به این صورت 16 تا پایه بلندم رو که بافتم، نخ حلقمون رو یه مقدار میکشم و میام بست میزنم به سومین زنجیره شروع رجب. برای شروع رجب دوم یک زنجیره میزنم. همین پایه رو که روش زنجیره زدم، در واقع بست زدم 3 تا زنجیرم رو به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 زنجیره. این کوتاه 2 تا زنجیره برای من حکم یک پایه بلند برجسته از زیر رو داره. یک زنجیره هم میزنم برای فاصله. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم، یک زنجیره. بعد تکرار میکنم، یک پایه بلند برجسته از زیر، یک زنجیره. به همین روش تکرار میکنم روی همه پایه هام. یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم به فاصله یک زنجیره و 16 بار تکرارش میکنم. به این صورت رج رو که به انتها رسوندم، یک زنجیره فاصلش رو میزنم و میام بست میزنم به سومین زنجیره از اون دومین زنجیره از 3 تا زنجیره که داشتیم. ابتدای رج یک کوتاه 3 تا زنجیره بافتیم دیگه، به دومین زنجیره بست زدم. برای شروع رج سوم یک زنجیره میزنم. همین پایه رو میگیرم، یک پایه کوتاه پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. 1 2 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند برجسته از رو. دوباره همونجا 4 تا پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. 1 2 3 و 4. حالا میام بست میزنم به دومین زنجیره و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. بدون اینکه بخوام زنجیره بزنم، توی فضای زنجیره رج قبل میام 2 تا پایه کوتاه میبافم و تکرار میکنم دور پایه بعد به صورت برجسته از رو با 5 تا پایه بلند، 1 به صورت برجسته، 2 3 به این شکل بگیرم که راحت تر باشه، 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلندم و به این صورت یک پایه ذرتی میبافم. میام درون فضای زنجیره‌ای یک پایه 2 تا پایه کوتاه یک جا میبافم به این صورت و این مدل بافت رو 16 بار تکرارش میکنم. در
آخر رج ذرتی آخر رو که بافتم توی فضای آخرم هم 2 تا پایه کوتاهی رو که داشتم به این صورت میبافم و بست میزنم روی اولین پایه بعد از ذرتی. به این صورت. برای شروع رج بعدی یعنی رج 4مون یک زنجیره میزنم. توی همین پایه من الان روی پایه کوتاه اول بست زدم دیگه. 2 تا پایه کوتاه یک جا میبافم. 1 و 2. این پایه کوتاه و ذرتی رها میشه. پایه کوتاه اول 2 تا پایه کوتاه تکرار میکنم. 1 و 2. 4 تا زنجیره 1 2 3 4 زنجیره پایه کوتاه ذرتی رها روی اولین کوتاه بعد از ذرتی تکرار میکنم. 2 تا پایه کوتاه ذرتی رها روی پایه کوتاه بعدش. 2 تا پایه کوتاه هم اینجا میبافم. 1 2 3 4 زنجیره و این بافت رو این الگو رو 8 بار باید تکرار کنم. بعد از پایه کوتاه بعد از ذرتی 2 تا پایه کوتاه یک جا. 1 و 2 ذرتی رها پایه کوتاه بعدش. 1 2 پایه کوتاه یعنی میشه 4 تا کوتاه کنار هم میفته. 1 2 3 4 زنجیره میزنم و این روش بافت رو همونطور که گفتم 8 بار تکرارش میکنم. ذرتی رها پایه بعد 2 تا پایه کوتاه 1 2 3 4 زنجیره و به همین روش کامل میکنم. در پایان رج 4 تا زنجیرم رو زدم. میام بست میزنم به اولین پایه کوتاهم. برای شروع رج 5 یک زنجیره میزنم. همینجا یک پایه کوتاه میبافم. 2 تا پایه بعدی هر کدوم یک کوتاه نیمه و یک خوشه میبافم. 1 و 2 یکی میکنم یک خوشه بافتم. پایه بعدیش از اون 4 تایی ها هستیم. یک پایه کوتاه. ببینید اون 4 تا پایه کوتاه اولی و آخری یک کوتاه بافته میشه. 2 تا پایه وسط رو یک خوشه باهاش میبافیم با پایه کوتاه و 4 تا زنجیره 1 2 3 4 زنجیره. حالا میام توی فضای 4 زنجیره‌ای ابتدا 2 بار نخسر قلاب یک پایه دوبل تو 3 مرحله 2 تا یکیش میکنم. یک زنجیره میزنم. یک پایه دوبل دیگه همونجا. یک زنجیره 1 2 3 3 بار نخسر قلاب یک پایه سوبل میبافم. 1 2 3 4 2 تا یکیش رو انجام دادم. یک زنجیره 3 بار نخسر قلاب همونجا دوباره یک پایه سوبل میبافم. یک زنجیره 2 بار نخسر قلاب یک پایه دوبل یک زنجیره همون یک دوبل دیگه همونجا میبافم و 1 2 3 4 زنجیره میزنم. میشه شکل بافتم به این صورت. حالا میام روی پایه کوتاه اولم یک پایه کوتاه میبافم. 2 تا پایه بعدی هر کدوم یک پایه کوتاه نیمه و یک خوشه میبافم. پایه کوتاه آخر یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت و این الگو رو 8 بار تکرار میکنم. ابتدا 1 2 3 4 زنجیره میزنم. میام درون فضای زنجیره‌ای یک پایه دوبل یک زنجیره. فضای بعدی یک پایه دوبل یک زنجیره. پس 2 تا دوبل میبافم به فاصله یک زنجیره همونجا. یک پایه سوبل میبافم. یک زنجیره 3 بار نخسر قلاب یک بار دیگه تکرارش میکنم. یک پایه سوبل یک زنجیره و همونجا یک پایه دوبل یک زنجیره
و دوبل دوم رو هم میبافم. 4 زنجیره 1 2 3 4 میام روی اولین پایه کوتاه هم از اون 4 تا یک پایه کوتاه، 2 تا کوتاه بعدی هر کدوم یک پایه کوتاه نیمه، همه رو یکی میکنم، یک خوشه میبافم. پایه بعد یک پایه کوتاه 1 2 3 4 زنجیره میزنم و میام درون فضای زنجیره‌ای این بافت رو تکرار میکنم. پس 8 بار کامل میکنم. در آخر رنج 4 تا زنجیرمون رو که زدیم میایم بست میزنیم. ببینید این اولین زنجیره است، اینم پایه کوتاه اول. روی پایه کوتاه اولم یک پایه بست میزنم. برای شروع رنج ششم با یک بست کارم رو میبرم روی پایه دوم، یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. میام توی فضای 4 زنجیره‌ای 4 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. 2 تا زنجیره میزنم و میخوام دور پایه دوبلم به صورت برجسته از رو 8 تا پایه بلند نیمه ببافم. ببینید به این صورت میگیرم که راحت تر باشم. 1 یعنی فقط مرحله اول، 2 3 4 5 6 7 و 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا نخ قلاب دارم. حالا میام یکی یکی 2 تا یکیشون رو انجام میدم توی 8 مرحله. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 و در ادامه میام پشت بافتم توی فضای زنجیره‌ایش یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم. میام روی دور پایه بلند دوبل بعدی بافت رو تکرار میکنم با 8 تا پایه بلند نیمه. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 2 تا یکیشون رو انجام میدم. 1 2 3 4 5 6 7 8. تو 8 مرحله 2 تا یکی اون رو انجام دادم. حالا میام پشت بافتم یک پایه کوتاه میبافم و 2 تا زنجیره میزنم. خب دور پایه سوبلم حالا میام 10 تا پایه بلند نیمه میگیرم و میبافم. 1 به صورت برجسته از رو، 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 و توی 9 مرحله 2 تا یکیشون رو انجام میدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. توی 10 مرحله عذر میخوام به این صورت. خب و میام حالا پشت بافتم در فضای تک زنجیره یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 تا زنجیره میزنم، اون رو تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت با یک بست روی اون 2 تا نخ پایین
کوتاه هم رو میگم. یک پای پیکوت به این صورت زدم و میام دور سوبل بعدی بافت رو تکرار میکنم با 10 تا پای بلند نیمه. 1 2 3 10 تا پای بلند نیمه ببافیم. به این صورت 10 تا پای بلند نیمه که بافتم، حالا میام دو تا یکیشون رو انجام میدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. توی 10 مرحله دو تا یکیش رو به این صورت انجام میدم. میام پشت بافتم یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره. خب حالا میام روی پای دوبلم دوباره تکرار میکنم. این دفعه روی دوبل ها با 8 تا پای بلند نیمه بافت رو ادامه میدم. پس 8 تا پای بلند نیمه میبافم به این صورت و دو تا یکیشون رو انجام میدم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. پشت بافتم توی فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 زنجیره میزنم. میام دور پای دوبل آخرم هم این بافت رو تکرار میکنم با 8 پای بلند نیمه به این صورت و میبافمشون. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. خب دیگه پای کوتاهی اینجا نمیزنم، میام 2 تا زنجیره میزنم و در فضای 4 زنجیره‌ای 4 تا پای کوتاه میبافم. 1 2 در فضای 4 زنجیره‌ای 4 تا کوتاه، 1 2 3 و 4. ببینید شکل بافتمون رو. 1 2 3 4 5 6 تا از این مدل گلبرگ ها من اینجا بافتم. خب 4 تا پای کوتاه رو که اینجا بافتم، میام روی پای کوتاه دوم. پای کوتاه اول رها میشه، روی پای کوتاه دوم یک پایه کوتاه میبافم در فضای 4 زنجیره‌ای 4 تا پای کوتاه. 1 2 3 و 4. 1 2 زنجیره میزنم، میام دور پای دوبل اولم رو میگیرم به صورت برجسته، از رو 8 تا پایه بلند میبافم و این بافتی رو که اینجا بافتیم توی هر قسمت 6 تا گلبرگ به این شکل داریم رو دور تا دور توی هر فضا اون رو به این صورت من تکرارش میکنم. در آخر رد 4 تا پای کوتاه هم رو بافتم، میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاه هم و رج رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج هفتم میخوام با بست کارم رو برسونم درون این فضای زنجیره‌ای که اینجا دارم. پس روی 4 تا پایه هر کدوم یک پایه بست میزنم. 1 2 3 و 4. یک بست هم میزنم، میام درون فضای تک زنجیره‌ای. حالا اینجا یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. 3 تا زنجیره، 1 2 3 تا زنجیره میزنم و میام 3 تا فضا رو رها میکنم. ببین گلبرگ ها رها میشه. 1 2 3. این پیکوتی که اینجا داریم توی فضای قبلش. خب میام اینجا یک پایه بست میزنم، 1 2 زنجیره میزنم. حالا قلاب رو از پشت پیکوت وارد میکنم رو خود این پایه کوتاهی که زیرش بافته شده. میام یک پایه بست میزنم طوری که پیکوت من میاد روی بافت قرار میگیره به این صورت و 1 2 3 تا زنجیره میزنم. میام 1 2 3. این 3 تا گلبرگ رها میشه توی فضایی که اینجا دارم. قبل از پایه کوتاه ها یک پایه کوتاه میبافم و 1
2 3 زنجیره میزنم. در ادامه بافتم این پایه ها رها میشه، همه میام توی دسته گلبرگ های بعدی. اولین فضای زنجیره ایش یک پایه کوتاه میبافم و بافت رو تکرار میکنم. 1 2 3 زنجیره میزنم و میام توی 1 2 3 این 3 تا گلبرگ رها میشه. توی فضای قبل از پایه پیکوتم یک پایه بست میزنم، 1 2 زنجیره میزنم و از پشت پایه پیکوت به این صورت وارد میشم. روی خود پایه کوتاه زیرش میرم نخ میگیرم، یک پایه بست پیکوت میفته روی بافتم. 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 تا زنجیره، 1 2 3 گلبرگ رها توی فضای زنجیره آخر قبل از پایه کوتاه ها، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره. این پایه ها رها میشه. دسته بعدی اولین فضای زنجیره، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و به همین روش بافتم رو تکرار میکنم. ببینید در واقع ما یه اتصالی ایجاد میکنیم بین این گلبرگ هایی که بافتیم. به این صورت به همین شکل اون رو کامل میکنیم. در پایان رنج دیگه 3 تا زنجیره نمیزنم، میام یک زنجیره میزنم و روی اولین پایه کوتاه هم با یک پایه متوسط بافتم رو اتصال میدم به ابتدای رجم. بافتم این وسط قرار بگیره. برای شروع رج هشتم یک زنجیره میزنم، توی همین فضا یک پایه کوتاه میبافم، 3 تا زنجیره، 1 2 3 زنجیره. در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره. در فضای 2 زنجیره‌ای پشت پایه پیکوت هم یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره. فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره و در فضای 3 زنجیره‌ای بین دو تا دسته گلبرگ هام یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره و به همین روش بافت رو تکرارش میکنیم. ببینید 1 2 3 توی هر قسمت 3 تا دسته داریم، یک دسته این وسط داریم و تکرار میکنم. 1 2 3 زنجیره. در فضای 2 زنجیره‌ای هم یک پایه کوتاه میبافیم، 1 2 3 زنجیره. فضای 3 زنجیره بعدی یک کوتاه، 1 2 3 زنجیره. فضای زنجیره بعدی یک کوتاه و به همین روش بافتمون رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. در آخر رج میایم بست میزنیم به اولین پایه کوتاهمون. برای شروع رج نهم من با 2 تا بست روی زنجیره ها میرم یه خود جلوتر وسط بافتم بیافتم، 1 و 2. یک زنجیره میزنم، همونجا تو همون فضا یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 زنجیره. فضای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره. تکرارش میکنم. توی همه فضاها یک پایه کوتاه میبافم، 4 زنجیره فاصله میدم و این رو دور تا دور کارم 32 بار باید تکرارش کنم. خب به این صورت کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدم کوتاه آخر رو بافتم. حالا فقط 2 تا زنجیره میزنم و میام با یک پایه متوسط روی اولین پایه کوتاه کار رو به این صورت به اتمام میرسونم. برای شروع رج دهم یک زنجیره میزنم، توی همین فضا یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 زنجیره. در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره. تو فضای بعد تکرار به همین روش توی همه فضاهایی که داریم یک پایه کوتاه میبافیم، 5 تا زنجیره فاصله میزنیم و اون رو 32 بار دور تا دور کارم تکرار کنم. در آخر رج به جای 5 تا زنجیره میام 1
2 زنجیره میزنم و روی اولین پایه کوتاه با یک پایه بلند کارم رو اتصال میدم به این صورت. حالا برای شروع رج 11 میام 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، 2 تا زنجیره هم برای فاصله و همینجا یک پایه بلند میبافم. میشه یک پایه بلند 2 زنجیره، یک پایه بلند و 1 2 3 زنجیره میزنم توی فضای بعدی، یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 زنجیره توی فضای زنجیره بعدی، یک پایه بلند، 1 2 زنجیره همونجا یک پایه بلند میبافم و تکرار میکنم 1 2 3 زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، فضای بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره همونجا یک پایه بلند و این الگو رو 3 تا زنجیره میزنم، فضای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره تکرار میکنم. این الگو رو 16 بار تکرار میکنم. در آخر رج 1 2 3 زنجیره میزنم و میام بست میزنم. 5 تا زنجیره زدیم دیگه، 1 2 3 روی زنجیره سوم یک بست میزنم و رج رو به انتها میرسونم. حالا برای شروع رج 12 همینجا یک پایه کوتاه میبافم دور همین پایه که الان بست زدم، یک کوتاه یک زنجیره زدم دور همین پایه، یک پایه کوتاه برجسته از رو، 2 تا زنجیره که به عنوان یک پایه بلند میشه و دور همین پایه رو میگیرم 3 تا پایه بلند برجسته از روی دیگه میبافم، 1 2 3 که با یک کوتاه 2 زنجیره میشه 1 2 3 4 تا پایه بلند بست میزنم روی دومین زنجیره و یک پایه ذرتی میبافم، 1 2 زنجیره میزنم. در ادامه دور پایه بلند بعدی رو میگیرم به صورت برجسته از رو 4 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 و 4. گلاب رو در میارم، بست میزنم روی اولین پایه و یک پایه ذرتی میبافم به این صورت و 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. یا دور پایه کوتاهی که توی رج قبل داشتم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و بافت رو باید تکرار کنم. روی 2 تا پایه بلندی که دارم هر کدوم 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و تبدیلش میکنم به پایه ذرتی، 1 2 3 و 4 بست میزنم به اولین پایه، 1 2 زنجیره میزنم دور پایه بلند بعدی تکرارش میکنم، 1 4 تا پایه بلند برجسته از رو، 2 3 و 4 به این صورت بست میزنیم به اولین پایه و یک پایه ذرتی. ذرتی دوم رو که بافتم 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام دور پایه کوتاه هم رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 زنجیره میزنم و به همین روش بافت رو تکرار میکنم. روی هر کدوم از پایه بلندها با 4 تا پایه بلند برجسته از روی یک پایه ذرتی بینشون 2 تا زنجیره فاصله، 4 تا بعد از ذرتی دوم 4 تا زنجیره میزنم، یک پایه بلند برجسته از رو 4 زنجیره و بافت رو تکرار میکنم. آخر رج 2 بار نقش سر قلاب با یک پایه دوب اتصال میدم کارم رو به اول
پای ذرتی اولمون. به این صورت حالا برای شروع رج 13 یک زنجیره میزنم. ببینید میام دور این پای کوتاهی که من توی رج 13 توی رج 11 بافته بودم، میام دور این پای کوتاه رو میگیرم، یک پایه بست به صورت برجسته از رو میبافم و در فضای 4 زنجیره‌ای که حالا اینجا دارم 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. در fazای 2 زنجیره‌ای بین ذرتی‌ها 2 تا پایه دوبل، 1 و 2 3 زنجیره، 1 2 3، 2 تا نخ پایینش رو میگیرم، یک بست میزنم و یک پایه پیکوت میبافم و همونجا تکرار میکنم 2 تا پایه دوبل دیگه میبافم، 1 و 2. در فضای 4 زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4. فضای 4 زنجیره‌ای بعدی 4 پایه بلند، 1 2 8 تا پایه بلند میشه در واقع، 3 4 تا پایه بلند رو که بافتم میام این کوتاه رج 11 رو میگیرم و یک پایه بست به صورت برجسته از رو میبافم و حالا میام توی فضای 4 زنجیره‌ای تکرار میکنم 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4 و در ادامه بافتم در فضای 2 زنجیره‌ای بین پای ذرتی‌ها 2 تا پایه دوبل میبافم، 1 و 2 1 2 3 زنجیره تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت و همونجا 2 تا پایه دوبل دیگه، 1 و 2. در فضا ببینید شکل بافتمون رو، در فضای 4 زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 و 4. دور کوتاه رج 11 رو میگیرم به صورت برجسته از روی یک پایه بست، در فضای 4 زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4 و در ادامه میام در فضای بین پای ذرتی‌ها 2 تا پایه دوبل بافت دیگه تکرار هست، 1 2 3 زنجیره و تبدیلش میکنم با یک بست به پایه پیکوت. 2 تا نخ پایینش رو میگیرم، یک بست میزنم، همونجا 2 تا پایه دوبل دیگه، 1 و 2 و تکرار میکنم توی فضای زنجیره‌ای بعد 4 تا پایه بلند، یک پایه بست اینجا، 4 پایه بلند و به همین روش بافت رو ادامه میدم. ببینید میشه شکل بافتمون. کاملش کنیم. در آخر رج پای بلند هام رو که بافتم میام ابتدای بافتمون اینجا که روی رج 11 یک پایه بست زده بودیم دوباره یک پایه بست همونجا میزنم و حالا برای شروع رج 14 1 2 3 4 زنجیره میام درون پایه ها رها میشه پایه پیکوت، یک پایه بست میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا زنجیره میزنم، در ادامه باف میام بست میزنم،
درون پایه پیکوتم و 11 تا زنجیره دیگه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 بس درون پایه پیکوت و این الگو رو به این صورت و این الگو رو من 16 بار دور تا دور کارم تکرارش میکنم. در آخر رنج 11 تا پایه زنجیره رو که زدیم میایم بست میزنیم ابتدای بافت. ببینید ابتدای بافتمون 4 تا زنجیره که زدیم این اصلا جزء بافت نیستش. میایم روی خود بستی که توی پایه پیکوت زده بودیم دوباره یک پایه بست میزنم. حالا برای شروع رنج 15 من با 2 تا بست روی زنجیره ها کار رو میارم جلوتر. 1 و 2 و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. درون این فضای زنجیره‌ای شروع به بافت میکنم. 10 تا پایه بلند دیگه میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رنجم بشه 11 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. خب 10 تا بافتم. یه دونم این زنجیره که اینجا دارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 شد 11 تا پایه بلند. میام در ادامه دور این پایه پیکوتی که بافته بودم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. یک زنجیره میزنم. دوباره همونجا دور همین پایه پیکوت رو میگیرم یک پایه بلند برجسته از روی دیگه می بافم به این صورت و تکرار میکنم. درون فضای 11 زنجیره ایم شروع به بافت میکنم. 11 تا پایه بلند درون این فضا میبافم به این صورت. 11 تا پایه بلند هامون رو که بافتیم دور پایه پیکوت رو دوباره میگیریم که توی رنج قبل توش یک پایه بست زدیم. یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا دوباره یک پایه بلند به صورت برجسته از رو دیگه میبافم. میام درون فضای 11 زنجیره‌ای بافت رو تکرار میکنم با 11 تا پایه بلند و این روش بافت رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. در آخر رنج میایم بست میزنیم به زنجیره سوم شروع رنجمون. دوستان من رنگم رو تغییر دادم، اومدم با یه رنگ دیگه شروع به کار کردم. شما هم میتونید این کار کنید یا اینکه با همون رنگ هم. یک زنجیره میزنم، دور همین پایه رو میگیرم، همین پایه 3 تا زنجیره رو در واقع به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 زنجیره که برای من حکم یک پایه بلند برجسته از زیر رو داره و بافت رو ادامه میدم. روی 10 تا پایه بعدی هم به همین صورت هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم. به این شکل کاملش میکنم. پس این قسمت که ما 11 تا پایه داشتیم توی رنج قبل روی هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر میبافیم. خب این 11 تا رو ببافیم. به این صورت من 11 تا پایه بلند برجسته از زیر رو که بافتم در فضای تک زنجیره‌ای میام یک پایه میخوام اینجا ابتدا یک زنجیره میزنم، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، بافت رو تکرار میکنم. از روی اولین پایه بلندم شروع به بافت میکنم، هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر میبافم. خب کامل کنیم.
و بعد از 11 تا یک زنجیره درون فضای تک زنجیره ایمون، یک پایه بلند، یک زنجیره. دسته بعدی از روی اولین پایه بلند شروع به بافت پایه بلند برجسته از زیر میکنم. 11 تا پایه بلند میبافم و به این صورت بافت رو کامل میکنم. در آخر وجه یک زنجیرش رو میزنیم. در آخرین فضای تک زنجیره ایمون هم یک پایه بلند میبافیم، یک زنجیره میزنیم و بست میزنیم به سومین زنجیره شروع رجمون. خب برای شروع رج 17 با 2 تا بست میرم جلوتر، یعنی میام روی پایه سوم. 1 و 2. ببینید این که پایه بلند تکمونه، از اون 11 تا 1 2 3 اومدم روی پایه بلند سوم، یک زنجیره میزنم دور همین پایه سوم که الان بست سوم رو روش زدم. یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو، 2 زنجیره که حکم یک پایه بلند برجسته از رو رو برام داره و همین پایه رو حالا میگیرم 3 تا پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. 1 2 و 3 که با اون یک کوتاه 2 تا زنجیره بشه 1 2 3 4 تا پایه بلند. بست میزنم به دومین زنجیره و یک پایه ذرتی درست میکنم. 1 2 زنجیره میزنم، پایه بعدی رو رها میکنم، دور پایه بعد رو میگیرم به صورت برجسته از رو. 1 به این صورت میگیرم راحت تر باشه. 2 3 و 4 پایه بلند برجسته از رو بافتم. بست میزنم روی اولین پایه بلندم و 1 2 زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه. بعدم دور پایه بعدی رو میگیرم به صورت برجسته از رو. 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4 بست میزنیم روی اولین پایه، یک پایه ذرتی، 2 تا زنجیره. پایه بعد رو رها میکنم، میام روی پایه بعدیش، بافت رو تکرار میکنم. 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک ذرت. به این صورت 1 2 3 4 تا پایه ذرتی بافتم. بعد از ذرتی چهارم حالا 1 2 3 زنجیره میزنم، پایه بعدی رو رها میکنم، دور پایه بلند تکی که بافته بودم توی رج قبل، یک پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3 زنجیره و بافت رو تکرار میکنم. 1 2 پایه رها، دور پایه بعدی رو میگیرم به صورت برجسته از رو. 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4 تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی با بست روی اولین پایه. 1 2 زنجیره و یک پایه رها، یک ذرتی. به همین روش تکرار میکنم. 4 تا پایه ذرتی اینجا میبافم. به این صورت پایه ذرتی هم که تکمیل شد. 4 تا بعد از چهارمی 1 2 3 زنجیره، دور پایه این پایه ها رها میشه، دور پایه بلند تکم یک پایه بلند برجسته از روی 1 2 3 زنجیره، 2 پایه رها. از روی پایه سوم شروع میکنیم بافت پایه ذرتی ها رو و به همین صورت تکمیل میکنیم. در آخر رج بعد از پایه بلند برجسته ای که بافتیم 1 2 3 زنجیره میزنیم و میایم بست میزنیم روی اولین پایه ذرتی که بافتیم. بعد شروع رج 18 و رج پایانی بافتمون با یک بست وارد فضای زنجیره ای میشم. یک زنجیره همونجا، یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط، یک پایه بلند. تکرار میکنم. یک متوسط، یک پایه کوتاه همونجا. پایه ذرتی رو رها میکنم، میام در فضای زنجیره‌ای بعدی، یک پایه بلند، یک پایه دوبل، 3 بار نخ سر قلاب، یک پایه سوبل همونجا میبافم. 1 2 3 زنجیره،
2 تا نخ این پایین رو میگیرم و اون رو تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت با یک بست. دوباره 3 بار نخ سر قلاب، همونجا یک پایه سوبل، تکرار میکنم یک پایه دوبل و یک پایه بلند. ببینید به این صورت ما وسط بافتمون 1 2 3 4 5 6 تا پایه بافتیم. ذرتی رو رها میکنم، میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط، یک پایه بلند، یک متوسط و همونجا یک پایه کوتاه و این الگو باید تکرار باشه. فضای اول، فضای دوم مثل هم بافته میشه، فضای وسط هستش که متفاوت بافته میشه به این صورت. و در فضای زنجیره‌ای، 3 زنجیره‌ای بعد از آخرین ذرتی یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم و میام روی پایه برجسته‌ای که اینجا داشتم با 4 تا پایه بلند یک ذرتی میبافم. 1 2 پایه ها برجسته از رو هستن، 3 و 4 بست میزنم روی اولین پایه بلند و یک پایه ذرتی، یک زنجیره میزنم در اولین فضای 3 زنجیره. اینجا یک پایه کوتاه میبافم و بافت رو به این صورت تکرار میکنم. ذرتی رها میشه. در فضای بعدی یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط، یک پایه بلند، یک پایه متوسط، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و بافت رو تکرار میکنم. در فضای بعدی ابتدا یک پایه بلند، یک پایه دوبل، یک پایه سوبل، همونجا 1 2 3 زنجیره، تبدیل اون به یک پایه پیکوت با یک بست و تکرارش میکنم. 3 تا پایه 3 بار نخ سر قلاب و یک پایه سوبل، یک پایه دوبل، یک پایه بلند. در فضای زنجیره بعدی ابتدا یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط، یک پایه بلند، یک پایه متوسط و همونجا یک پایه کوتاه میبافم. در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، دور پایه برجستم رو میگیرم به صورت برجسته از رو، 4 تا پایه بلند، 1 2 3 و 4 بست میزنم روی اولین پایه، یک زنجیره. فضای بعدی یک پایه کوتاه و به همین روش بافت رو کامل میکنم. دوستان این آخرین همونطور که گفتم رج پایانی بافتمون بود. یه کار فوق العاده زیبایی هستش. به همین روش رج رو به اتمام میرسونیم و کار رو فیکس میکنیم. کامل کشیده سوزن میزنیم گوشه ها روی پیکوت و از فاصله نزدیک به کارمون یک اتو بخار میدیم. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید و همچنان شما رو در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه روز دیگه یا آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.